اجازه بدید خانم هیلا صدیقه هم تشریف بیارن ببینید ایشون چه محشریه واقعا. یک غزل مثنوی پاییزی رو تقدیم حضورتون میکنم. هوا بارانی است و فصل پاییز، گلوی آسمان از بغض لبریز، به سجده آمده ابری که انگار شده از داغ تابستان سرریز. هوای مدرسه، بوی الفبا، صدای زنگ اول محکم و تیز، جزای خنده های بی مجوز و شادی ها و تفریحات ناچیز برای نوجوانی های ما بود فرود خشم و تهمت های یک ریز. رسید اول مهر و درونم پر است از لحظه های خاطرانگیز، کلاس درس خالی مانده از تو، من و گلهای پژمرده سر میز. هوا پاییزی و بارانیم من، هوا پاییزی و بارانیم من، درون خشم خود زندانیم من. چه فردای خوشی را خواب دیدیم، تمام نقشه ها بر آب دیدیم، چه دورانی، چه رؤیای عبوری، چه جستنها به دنبال ظهوری. من و تو نسل بی پرواز بودیم، من و تو نسل بی پرواز بودیم، اسیر پنجه های باز بودیم، همان بازی که با تیغ سرانگشت به پیش چشم های من تو را کشت. بازی که با تیغ سرانگشت به پیش چشمهای من تو را کشت، تمام آرزوها را فنا کرد، دو دست دوستیمان را جدا کرد. تو جام شوکران را سر کشیدی، تو جام شوکران را سر کشیدی، به ناگه از کنارم پر کشیدی، به دانه دانه اشک مادرانه، به آن اندیشه های جاودانه، به قطر قطر خون عشق سوگند، به سوز سینه های مانده در بند. دلم صد پاره شد بر خاک افتاد، به قلبم از غمت صد چاک افتاد. بگو بگو آنجا که رفتی شاد هستی، در آن سوی حیات آزاد هستی. هوای نوجوانی خاطرت هست، هنوزم عشق میهن در سرت هست. هوای نوجوانی خاطرت هست، هنوزم عشق میهن در سرت هست. بگو آنجا که رفتی هرزه‌ای نیست، تبر تقدیر سرو و سبزه‌ای نیست. کسی دزد شعورت نیست آنجا، تجاوز به غرورت نیست آنجا. شعورت نیست آنجا، تجاوز به غرورت نیست آنجا. خبر از گورهای بینشان هست، صدای زجه های مادران هست. بخوان همدرد من